توی ویدیو قبلی که من با امید گرفتم شما خیلیاتون از شخصیت امید خوشتون اومد و از من خواستید که من دوباره با امید یه ویدیو بگیرم و امروز تو این ویدیو قراره که ما بریم و به امید سر بزنیم و یک روز کاملمون رو با روتین یک آدم میلیونر زندگی کنیم. پایه این حس میکنم سخت باشه ولی باید بریم. منم اصلا احساس سخت بودن بهم دست نمیده. تازه خیلی هم خوشحالم از این موضوع. بخوای یک روز تو با یه میلیونر سپری کنی مثل اون باشی باید پرستیژ داشته باشی. الان تو پرستیژ داری. الان این کاپشن چند پولشه؟ شرت تو چقدر پولشه؟ 10 یورو. 10 یورو فکر بیشتر بود. بچه‌ها ما ساعت 9:30 قرار شد که دم در نمایشگاه امید رو ببینیم، ولی امید دقیقاً سر ساعت 8:30 یک ساعت قبلش گفتش که مهران جان ساعت 10:30 بیا نمایشگاه که ویدیو رو شروع کنیم. و الان ما یه ذره زودتر اومدیم اینجا، ماشین رو زدیم توی شارژ، بریم یه کافه هم بگیریم، کافه رو بزنیم به بدن و به وقتش بریم سمت نمایشگاه امید و امید رو ببینیم. به رسیدیم. وای حاجی رد کردیم ورودیشو. رد کردیم. بذار دنده عقب برم. بچه نمایشگاهشو رد کردیم. دم در نمایشگاهش دنده عقب دارم میرم. و لیتس گو. اومدیم آتو سنتروم رایننکا. ببین از همین الان ماشین من دارم میرم. 1 2 تا 3 تا جی اینجاست. یه دونه یه دونه جی برابوس هم اینجاست. امروز قراره یک زندگی با یک فرد میلیونر رو ببینید. امروز قراره منم ندیدم و هدف منم اینه که خیلی چیزا رو یاد بگیریم. سلام امید جان چطوری؟ مرسی. حال کردی در برات باز کردم؟ آره آقا مرسی. این بغل به ما نمیدی امید جان، یه بغل میگم ما ایرانی همدیگه رو بغل میکنیم. دست خالی جواب شد. یکم دیر شد. 20 دقیقه من اینجا کاشته یکم دیر شد. الان دقیقاً ساعت 9:50 صبح. خب ما امروز قراره که روتین زندگی تو بررسی کنیم. ساعت چند بیدار شدی؟ 6:30 صبح بیدار شدم. آره. اوکی 6:30 صبح بیدار چیکار کردی؟ کافی خوردم، یکم اخبارا رو خوندم، آماده شدم، رفتم ورزشمو کردم، برگشتم. معمولا من دیگه روتینم اینه بین 8:30 تا 9 صبح برگشتم از ورزش. همه چیز که تمام شدی ساعت 8 یعنی 8 تا از باشگاه برگشت. آره. بعد معمولا روتینم اینه که من دیگه دیر 8:30 8:45 نمایشگاه باشم. ولی امروز ملاقات داشتم با یه مشتری. امروز گفتیم مهران اینجا یه ذره بکاریم. آره. اوکی. نه یکی از مشتریام زنگ زد گفت اگه میشه سری بیای سری به من بزن نظر تو واسه 1 2 تا ماشین میخوام که دیگه رفتم یک کم دیر شد. اوکی بیزنس انجام دادی؟ ببین یه معامله 2 تا ماشینه، یه چیزی در حدود 1.5 میلیون بهش آفر دادم. داریم با هم کلنجه میگه. آخرش گفت 1.6 ساعت، من گفتم 1.5. بعد قراره که به جواب بده. گفت تا 1 2 ساعت دیگه خبرشو بهم میده. پس تا آخر امروز بچه‌ها براتون می‌نویسیم که این معامله هم شد یا نه. بریم روزمون رو شروع کنیم. بریم. امروز سرمون خیلی شلوغه. من تو با مشتری میشنم. بریم تو وسایلمونو بذارین. شما یا برین تو وی آی پی روم یه کافی بگم به بچه‌ها واسهتون آماده بکنن. یه کافی بزن یا یه دور بزن. ماشینا رو نگاه کن همه بازه. من میرم با مشتری چند دقیقه حرف میزنم. برمیگردم. میتینگ روزانه با فروشنده‌ها همیشه دارم اول وقت که ببینم امروز برنامه‌شون چیه، کجا مشکل دارن. بعدش یه بنز خیلی مخصوصیه، SLR 722 رودستر قراره امروز بیاد با هم ماشین رو چک می‌کنیم. SLR همونه که درش از بالا باز میشه. دقیقاً. بعد ویدیو هم باید بگیریم امروز واسه یوتیوب کانال آلمانی ویدیو باید بگیریم. ولی تو روتینت همراهیت می‌کنم. اوکی ببینم. بچه امید الان یه دونه میتینگ داره با یکی از مشتریاش. امیدم بچه‌ها این بغل دقیقاً داره با این مشتری صحبت می‌کنه. خب بچه‌ها ما تو اتاق وی آی پی روم امید. اینجا رو سری قبلم که اومدم ویدیوش گرفته بودم. ببینید چی هنوز یادمه امیر ما با هم اومده بودیم دیگه. این بوگاتیه. بوگاتی که قیمتش فکر کنم 20000 یورو بود. اینو خیلی من دوست دارم. مثلا امید دقیقاً گذاشتن اینجا. بعد ببین یکی از این مشروبا رو خواستم مدلش رو ببینم. این شامپاینه موکت اون چندون، معلومه که آلمانی نیست. این معلومه که فرانسویه. آره نوشته که پردوک دی فرانسه. بچه‌ها برای من خیلی سواله که مثلا این شامپاین چند وقته که اینجاست و آیا باز میشه یا نه؟ دکوراسیونه یا اینکه واقعا باز میشه؟ ولی خب اینا دیگه فکر کنم 100% باز میشه. بعد اینجا یه دونه یخچال مخصوص شراب باید باشه. آره بچه‌ها مخصوص شرابه چون دما رو بهشون میده. اینجوریه که شراب خراب نشه. البته من که هیچ تجربه‌ای ندارم. بچه‌ها اینجا یه دونه تابلو داریم از فیلم گورکای وال استریت. به جو اینجا خیلی میاد به نظر. ده بچه‌ها اینم از کافه ما، اینم از داشمیر ما و امیدم دقیقاً اون پشته داره با این مشتری صحبت میکنه. بریم کافه‌مون رو بزنیم به بدن تا امیدم کارش تموم بشه و بقیه روز همراهیش کنیم. خب بچه‌ها معامله امید فکر کنم تمام شده. بچه‌ها صدام زدن گفتن که امید تو آفیسش منتظرته. اجازه است؟ بفرمایید. من با پای راست وارد شدم. اینجا خیلی آشناست. فکر کنم یه بار بودید. بفرمایید. امید جان تا اومدی اینجا هم قبلش وارد معامله شدی هم بعدش. معامله قبلی گفتی بعد بمونی. ولی معامله بعدی چی شد؟ این اوکی شدن.
مرسی توضیح میدید؟ من گفتم مهدی آلمانیه، کارخونه داره، چیزی حدود 70 ساله، 40 ساله داره ماشین جمع. 70 سالشه. آره 70 40 سال داره ماشین جمع می‌کنه. یکی از دوستاش بهش گفته بود اگه می‌خوای ماشین خیلی گرون و معامله بکنی بفروشی برو پیش امید. من دیگه امروز صبح اومد اول با فروشنده هم حرف زد، جالبیش هم اینه اصلا اپاینتمنت هم نگرفت، این زنگ نزد اول مثلا همینجوری اومد. آره همینجوری اومد، مثلا این داراییش می‌خواد چیزی حدود 500 میلیون یورو باشه. همینجوری اومد. خب دیگه با هم حرف زدیم، بعدش در رابطه با چند تا ماشین که می‌خواد بفروشه دو تا شبان اوکی کردم باشه. الان مثلا یه سوال ازت دارم. تا حالا شده مثلا یه همچین موقعی پیش بیاد تو استرس داشته باشی بیای تو مغازه مثلا ببینی یه نفر اومده به وقت قبلی مثلا بگی وقت ندارم نمیشه. نه کار نداره. اولا من وقت کم دارم ولی هیچ وقت استرس ندارم. اینو راست میگم. من همیشه میگم کاری میکنم، همه روباتم هستم ولی من همیشه وقت دارم. یعنی استرس نباید داشته باشه. کار دیگه چیز مثبتیه. هر که دنبال اون میخواد حرف بزنه بالاخره یه استفاده آخرش میبرم. بعد چیزی که مهمه تو آلمان میگیم کاستمر فرست، که در کونده ایست کنیم. کونده حق با مشتریه. آره اینجا خب همینه دیگه، من در اختیار مشتریامم. من همیشه باید اویلیبل باشم واسه مشتریام، هر وقت اینجا باشم تایم بذارم بشینم باشون بخندم کافی بخورم. به خاطر این بعضی وقتا پیش میاد که روزی 7 کافی باید بخورم ولی خب خوبه، خوش میگذره. ببین هر کی که میاد اینجا مودش خوبه، چون که خب بالاخره فضاش بازن پروداکتی نمیفروشیم که مثلا کسی خیلی حالش گرفته باشه بگه امروز باید پول خرج بکنم یا چیزی. اوکی هم که اینجا الان من مثلا منتظر بودم رفتم دو تا ماشین دیدم یه کافه زدیم بعد همه چی اوکی. مبلغی که معامله کردی چقدر دوست داری سودشو بگی یا مبلغی که مثلا خریدی یا همه مبلغ با هم کدوم؟ نه رو هم رفته سودو حقیقتا نمیخوام به تنشه بگم ولی خب ما رو هم رفته بیزنس هم اونطوریه که من همیشه مثلا حدودا 10-15% رو مبلغی که اینوست میکنم استفاده ببرم. من الان از این مشتری یه فراری 812 کامپتیسیون خریدم 1,300,000 یه فراری 488 پیستا سپایدر به مبلغ 650,000. حالا جالبیش اینه خود مشتری بابت همین ماشین 4 سال پیش به فراری یه چیزی در حدود 580,000 تا پول داد. خیلی جالبه، یعنی هم مشتری که این ماشین رو فروخته 4 سال این ماشین رو داشته سود کرده هم تو داره سود می‌کنه. حالا گفتی رو اون فراری 812 کامپتیسیون که دادم فروخته 1,300,000 چقدر روش استفاده کرده خود مشتری؟ فکر کنم 500,000 800,000. بعد چند وقت ماشین فروخته؟ یک سال. بچه‌ها بعد از یک سال 800,000 یورو سود کرده. به خاطر همین خیلی خوشحال بودم. معلومه میاد که با مشتری کار کنم. اوکی. روتین بعدی چیه؟ اوکی، به روتین بعدی معمولا من 24 ساعته ایمیل‌هامو چک می‌کنم. یعنی گوشی همیشه دستمه. باشگاه که هستم گوشی دستمه، ایمیل‌هامو چک می‌کنم، بین ستایی که ورزش می‌کنم. حتی خونه دستشویی که میرم ببخشید گوشیم دستمه، همیشه ایمیل‌هامو چک می‌کنم. الان دوباره باید بشینم ایمیل‌هامو چک بکنم. بعد من ملاقات دارم با فروشنده‌ها ببینم برنامه امروزشون چیه، چه مشکلاتی دارن. هر روز میتینگو که گذاشتم میریم دور می‌زنیم اینجا ببینیم چه خبره، چی اومده، چی نیومده، بچه‌ها چی واسه امروز اوکی کردن. سرمون خیلی شلوغه، کار داریم. به کارات برس. آره بچه‌ها امید داره به کاراش میرسه. ما هم بریم یه کافه دیگه بزنیم تا امید تمام بشه و بریم برای ادامه. بچه‌ها جلسه امیدم شروع شده. هر روز صبح قبل از اینکه کار اصلیش رو شروع کنه یه میتینگ میذاره با کارمنداش، مثلا آپدیت جدید میدن و خیلی از معامله‌ای که میخوان بکنن، مثلا ماشین جدیدی که میخوان بخرن خب کارمنداش پیدا میکنن ولی امید بعد تاییدیه رو بکنه. بعد مثلا میرن راجع به اونا صحبت میکنن و درکو راجع به اینکه مثلا چه کارهایی باید بکنن که فروش بهتر شه. آره بچه‌ها از میتینگشون جلسه‌ای که دارن امروز. اوکی ما بریم بر مزاحمشون نشیم. حاجی الان نمایشگاه دست ماست. دو تا مشتری اومد یه تسلا منو بهشون بفروش. مثلا یارو میاد میگه که من فراری میخوام، این تسلا میگه که تسلا تیونینگ شده. خب بچه‌ها جلسه امیدم تمام شد. چطور بود جلسه؟ اوکی بود دیگه، مثل هر روز بود. مثل هر روز. آره دیگه از این کارهای تکراری. ای بابا من دیگه هر روز روتینمون اینه، با فروشنده‌هام، با بچه‌ها که مثلا ماشینا رو آماده می‌کنن، با تعمیرگاهمون، با حسابدارمون با هم می‌شینیم. بعدش دیگه صحبت داریم با در رابطه با تمام دیلای که الان داریم انجام میدیم. مثلا کدوم مشتری پول داده، کدوم مشتری باید پول بزنه، کدوم دیل داره انجام میشه، کدوم دیل گیره مثلا یه جایی. در رابطه با همه این چیزا باید حرف بزنیم دیگه. آقا من دو تا سوال دارم. سوال اول اینه که کارمندان همه نه جوری مثل دوستات میمونن. حالا شده مثلا سرشون داد بزنی، عصبانی بشی یا مثلا یکی رو اخراج کنی تا لب مرز پیش بری؟ اولا خب آره من یه رابطه خیلی دوستانه با همشون دارم، چون که خب خودم خب یه سابقه خیلی جوونی هستم. من خودم الان 37 سالمه. خب مثلا من رابطمون با همشون دوستانه است و همه اینا که اینجا اصلا سال واسه من دارن کار میکنن. آره 100% پیش میاد که من از دست کارمندان عصبانی بشم، ولی
اینی که داد بزنم اصلا این کار خیلی بدیه. مثلا عصبانی که شدی بیشترین حرفی که زدی چی بوده؟ ببین دیگه باید بشینی با کارمندت صحبت بکنی، ببینی مثلا چرا صحبت خیلی جدی، مثلا ببینی چرا این اشتباه پیش افتاده، چرا مثلا به حرفم گوش نکرده یا چه کار اشتباهی کرده که این سیچویشن پیش اومده. کارمند خودت رو بخوای تحقیر بکنی یا مثلا باهاش حرف بزنی جواب نمیده. میدونی یه دری که جلوت باشه میتونی دید درستش رو پیدا بکنی و در رو باز بکنی، یا میتونی با پا بزنی در رو بشکنی باز بکنی. به هر دو شکل در باز میشه. اگه بشکنی بازش بکنی بعدش دیگه خرابه. اوکی امید، دو تا سوال دیگه دارم بعد بریم دنبال روتین. اولین چیز بهم گفتی که راجع به صحبت می‌کردی که کدوم مشتری پول داده کدوم مشتری پول نداده. تا حالا مثلا مشتری داشتی که کلاهبرداری بزرگ انجام داده باشه سرت و اینکه چند ضرر کرد؟ کلاهبرداری که آره یکی دو دفعه پیش اومده واسه من که مثلا ما پول بزنیم واسه کسی و اون شخص اون پولمون رو خورده باشه. در حال حاضر من یه کیسی دارم، یه کسی که بهش خیلی اطمینان کرده بودم و حتی چند تا دیل باهاش انجام دادم. یه 7 تا ماشین ازش خریدم. بعدش که 7 تا ماشین ازش خریدم و همیشه پول واسش می‌زدم و ماشین رو واسه من می‌فرستاد. یه معامله باش کردم در حدود 670,000 یورو و اون پول خواست بخوره حقیقتش. پولس یا با زور تا الان این چیزی در حدود 500,000 یورو ازش گرفتم ولی 2 سال الان تو آلمانه 170 تاش ولی مونده 170,000 یورو هم تو هم بیشترین ضرری که کارمندات به ازدواج شد عدد بدی کافی نه نمیشه با عدد جواب داد چون که خب عدد بخوام بهت بگم خب مثلا میگم خب باشه یکی مثلا این ماشین رو زده 10,000 تا خسارت بهمون خورده 20,000 تا خسارت خورده ولی من فکر کنم بزرگترین ضرر رو اونم که من نمیفهمم مثلا این مشتری تو نمایشگاه باشه واقعا بخر باشه ولی فروشنده من مثلا پرفورمنسش خوب نباشه نتونه ماشین رو بفروشه به طرف اونو من نمیفهمم ولی خب دیگه از دست داده و اون موقع به من ضرر میزنه کارمند اوکی ببینید الان یه دور بزنیم تو هنوز وقت تو صبح ببینم نمایشگاه در چه وضعیه ماشینا همه سر جاشون هستن تعمیرات چه خبره من معمولا همیشه دارم میرم مثلا خیلی دقت میکنم که مثلا ماشینا تو شوروم همه تر و تمیز باشن خاک روشون ننشسته باشه اینجا فکر کنم فقط اثر انگشت منو پیدا کنی چون من تو اینو اونو حالا اونا رو ول کن دیگه. حالا مثلا من خوشم نمیاد مثلا ماشینا کج و کله تو شوروم باشن. امروز هم اتفاقا ما داریم واسه یوتیوب کانال آلمان هم دوباره ویدیو میگیریم. تو یوتیوب کانال آلمانی هفته‌ای 3 تا ویدیو میذارن. یعنی همیشه بیزی همینه. بچه کسایی که نمیدونستن امید یه کانال یوتیوب آلمانی هم داره. کارش بچه اونجا اینه که مثلا هفتگی میاد یه آپدیت جدید میده ما اینو خریدیم اونو فروختیم و چند تا ماشین تست میکنه و واقعا کانتنتای باحال و با کیفیتی داره ولی فقط به زبان آلمانیه. چجوری وقتشون میکنه؟ هفته‌ای 3 تا ویدیو برای اون کاناله کار اینجا ما دیدیم از صبح تا الان تو مشغولی. خب ببین من نمیتونم بیکار بشینم. خب یعنی من هر چیزی که شروع میکنم باید تا آخرش برم. مثلا یوتیوبم که استارت زدم من هدفم خب این بوده یکم تبلیغات شوروم رو بیشتر بکنم یکم مثلا مردم فکر کنن خیلی جالبه مثلا این شوروم و اینا که داریم میگم بیشتر بهشون توضیح بدم ولی خب من تو هر کاری که میکنم میخوام همیشه بهترین بشم. من اصلا دوست دارم نمایشگاه یه روزی بهترین نمایشگاه دنیا باشه. یوتیوبم خب نسبتا همینه دیگه. حالا من میستر بیست نمیشم دیگه. خب مثلا خیلی اصلا یه بیزنس دارم بعد میگم من در کنارش یوتیوبم شروع میکنم به چشم هوبی به چشم تفریح میبینم ولی خب مثلا امید هر کاری که شروع میکنه هدف میذاره و این خیلی خوبه. ببین هیچ وقت یه کاری رو شروع نکنه اگه 120% مطمئن نیستی از اون کاری که میخوای بکنی. اگه مثلا یه کاری شروع میکنی و اصلا اون اول خیلی شلوغی اصلا نکن. یعنی من هر چیز استارت میزنم همیشه مثلا من لایسنس خلبانی ما یه روزی به سرم زد گفتم میخوام لایسنس خلبانی هواپیما بگیرم گرفتم. خب خواستم خفن ترین شوروم دنیا رو داشته باشم زدم. لایسنس خلبانی رو که بهم گفتی لایسنس خلبانی تو گرفتی؟ آره. کی گرفتی؟ چجوریه لایسنسش؟ من 2 سال پیش لایسنسش رو گرفتم و یه چیزی در حدود 2 سالم پیش قشنگ معلومه راه بابا شده داده. خودم خلبان بود. آره. الان جت شخصی داری؟ میشه گفت یه ماشین لوکسه که 2 تا بال داره. تکنامه. چند بار درآمد؟ هواپیما زیاد گرون نبوده. یه چیزی در حدود 800,000 یورو. خرج سالیانه‌اش هم بگو چیزی در حدود 50,000 یورو. امید فکر کنم بار جدید داره برات میاد. فکر کنم نداریم میفرستیم ماشین واسه مشتری. ما این مازراتی MC20 اسپایدر فروختیمش به پرتغال و الان دیگه ماشین آمادهش کردیم که دیلیور بکنیم واسه مشتری. خودتون دیلیور می‌کنید؟ آره خودمون. به درخواست مشتری. به درخواست مشتری. بعضی وقتا شرکت ترابری میاد که باهاش همکاری می‌کنیم بعضی وقتا خودمون. مشتری چقدر ماشین خریده؟ 310,000 یورو. 310,000 یورو مشتری پول داده این ماشین خریده. دقیقاً. 310,000 یورو شاید مثلا برای تو یه دیل خیلی بزرگ نباشه. ولی اون مشتری شاید توقع اینو داشته باشه که من 310,000 یورو دارم پول میدم. هزینه دلیوریشو شاید کی باید بده؟ مشتری داره.
مشتری داریم. چقدر میشه؟ 3000 خورده. خوبه که 3000 خورده هزینه دیلیوری. نه میدونی آخه این کارم فوتوفن داره. موقعی که ماشینو میفروشی نباید به مشتری بگی که تو میتونی واسش دلیور بکنی. اول دیلو میبندی با مشتری، قراردادو که بستی، پولو که دریافت کردی، مثلا مشتری میگه خب باشه ترابری میشناسین شما که بتونه ماشین واسه ما بیاره، ما خودمون هم میتونیم واسط. راست میگه، چون که اگه قبلش بگی سیاستتو فهم میگه خب اگه قبلش بگی میگه خب اونم دیگه باهاشه دیگه. خب بچه‌ها امید مازراتی رو گذاشته داخل این، بعد اینو داره میبنده به این ماشین. امید این ماشین خودته؟ ماشین شرکت آره. ماشین شرکت. بعد این ماشین فاون توارکه. همین قیمتش فکر کنم 30 تا 40000 یورو. اینا خریدیمش 46000 یورو چند وقت پیش. 46000 یورو پول خریدشه. خب مثلا با این ماشین 46000 یورویی خب داره مثلا مازراتی که مشتری خریده رو مثلا دیلیور میکنه. آره. خیلی جالب. مشتری خب یه توقعی باید داشته باشه از ما دیگه. خب نمیتونیم که مثلا این ماشین پوکیده ببندیم جلوی این ماشینشو واسش دلیور بکنیم. یه پرایس ببندیم جلو اونو. بگم پرایس ظرفیتشو نداشته باشه اینا تا پرتقال بکشه. نه میتونه ولی نصف میشه که تا پرتقال. اسم اینجا رو چی میذاری؟ بهش میگه انبار. آره این انباری. انبار دوم. بچه‌ها یه استودیو مانندم این گوشه است. خب اینجا هم برای ضبط فیلم و عکس استفاده می‌کنیم و من عاشق اینجام. آره دیگه الان مثلا دقت کرده باشی این ماشینا همه ردیفن. یه چند تا ماشین بچه‌ها مثلا یک کم کج و کله گذاشتن. آره. به خاطر یوتیوب ویدیویی که امروز می‌خوایم بگیریم. این ماشینا امروز تو ویدیوم هستن. من هفته یه بار واسه کانال آلمانی مثلا توضیح میدم که این هفته ما چقدر دیل بستیم، کدوم ماشینا رو خریدیم، خب بیا برام توضیح بده. این جذاب‌ترین ماشینمونه که این هفته واسمون اومده. ولی یه سوال بپرسم، این ماشینا که اینجاست جدیده، اون گوشه‌ها چی؟ اونایی که جدیدن مثلا کج گذاشتی؟ نه اینا جدیدن، یعنی تو ویدیومون هستن امروز، یعنی همین این هفته رسیدن و هنوز تو یوتیوب چنلمون به. نه من دوست دارم ماشینایی که این هفته رسیدن رو ببینم. خب اینا مرسدس SLR 722 اسپشیال ادیشن هستش، رودستر هم هستش، سقفش بازه، ماشین چیزی در حدود 850000 یورو پولشه. بعد مدل چه سالیه؟ 2009. بچه از این ماشین فکر نکنم تعداد زیادی تو دنیا باشه، ولی خب چند تا از این ماشین تو دنیا هست، من برات زیرنویس میکنم. ولی امید من این ماشین از دور دیدم اصلا احساس نکردم لیمیتد یا خیلی گرونه. من حد زدم یه ماشینه که مثلا 60000 یورو پولشه، 70000 یورو پولشه. بعضی وقتا مثلا تو دیزاینرها که نگاه می‌کنیم مثلا طرف لباسی که تنشه خیلی عادی میزنه یا مثلا فکر می‌کنه زارای چیزیه، ولی خب در اصل کلی پول اون لباس رو داره. حالا مثلا بهش میخوره این تیشرت 500 یورو پولش باشه؟ نه خب درست گفتی چون 500 یورو پولش نیست. امید جان این ماشین هم لیمیت بود، خیلی ماشین خاصیه و اکثر ماشینام که من اینجوری دیدم همه خاصن، مثلا زیاد ازشون نیست تو دنیا. چرا میری اینجور ماشینا رو می‌خری؟ خب دیگه اگه مثلا یه جنسی بفروشی که همه جا موجود باشه، خب رقابت بیشتره، قیمت‌ها هم استفاده اینا کمترن چون که هر کی یه دونه داره. ولی مثلا چیزایی که من اینجا دارم واقعا سراسر دنیا لیمیتد هستن، کم گیر میاد، ماشینای خیلی نو که مثلا یه سال، 2 سال، 4 سال بعد تو لیست انتظار باشی پیش کارخونه تا اصلا بدین ماشینو بدن، یا موقعی که ساخته شدن مثلا فراری گفته ما از این ماشین 500 تا بیشتر سراسر دنیا نمیفروشیم. اونایی که مثلا این ماشین دوست دارن داشته باشن خیلی بیشترن از اون 500 تا و به خاطر همین خب از سراسر دنیا میان از ما ماشین میخرن. همین ماشین داریم همیشه. بیشترین تایمی که سرمایه‌ات خوابیده چقدر بوده؟ تو یه ماشین؟ آره. هستش مثلا پیش میاد که مثلا یه ماشینو بخرم که مثلا یه سال، 2 سال حتی رو دستم باشه تا فروش بره. یه سال، 2 سال. همین 2 هفته پیش یه لامبورگینی آونتادور SVJ رودستر فروختیم. من اون ماشینو یه چیز در حدود 1 سال و 2-3 ماه پیش خریدم 630000 یورو و هدف اون بود که مثلا دست کم 700000 یورو ماشینو بفروشیم. در اصل الان بعد 1 سال و خورده فروختیمش 580000 یورو. بریم اینورم ببینیم که اینجا چه خبره. اینجا قسمتیه که ما ماشینا رو تمیز می‌کنیم. ماشینایی که میان واسمون که می‌خوایم بفروشیم هم اینجان که تازه باید تمیز بشن و آماده بشن که بخوایم بعداً عکسشون رو بگیریم. هم از داخل هم از بیرون و پلیش هم میزنی دیگه. آره دقیقاً. این ماشین البته ماشین یه مشتریه که خودش خریده از بنز، چون که این ماشین لولش اون لولی نیستش که ما میفروشیم، یکم ارزان‌تره ولی واسمون آورده چون که مشتری خوبه از ما، گفته اگه میشه من پولشو میدم ماشین واسه من تمیز بکنین و اینا. این یه لامبورگینی اوروس پرفورمانته است که تازه واسمون اومده که می‌خوایم بفروشیمش. ببینید کاملاً کثیفه ماشین. یعنی هنوز نرفتی تو قسمت فروش، بلکه الان تمیزش می‌کنی. باید کاملاً تمیز بشه، چک بشه، بعدش لیست گیری می‌کنیم اگه ماشین ایراد داره، ایراداشو باید بگیریم. بعد رنگاش هم چک می‌کنی؟ آره دستگاه دارن میزنن چک می‌کنن مثلا ماشین رنگ شده، رنگ نشده، از این حرفا. خب الان یه سوال ازت دارم. اگه مثلا ما بیایم و بگیم اینجاش مثلا خورده چیکار می‌کنی؟ مثلا فروشنده بهت نگفته. خب ببین اگه تازه الان بفهمم که اینجاش خورده، خب من کارمو درست انجام ندادم، چون که من بعد قبل اینکه پول
ماشین رو بدم قبلش هم چک می‌کنیم. بستگی داره از کی ماشین رو می‌خریم. اگه مثلا از کسایی می‌خرم که خیلی وقت باهاشون کار می‌کنن یا از جای معتبر می‌خرم چک نمی‌کنم، یعنی دیگه از مشتری می‌پرسم، قراردادو می‌بندم. تو قرارداد خب دیگه ذکر شده که ماشین زدگی و اینا نداره، دیگه پولو می‌زنیم. ولی اگه از یه جای بخریم که نمی‌شناسیم، خب آره یه نفر رو باید بفرستم اول ماشین رو چک بکنه. بعد یه نکته جالب بهت بگم بچه‌ها، من قبل از اینکه با امید آشنا بشم رفتم و ریتینگاتو دیدم تو گوگل، مثلا نزدیک به 200 تا ریتینگ داشته ولی همشون 5 ستاره، همه 5 ستاره. می‌دونی چون خیلی از نمایشگاه‌ها اینجوریه که مثلا با پلیش کارو در میارن و این که مثلا صادقانه کار می‌کنی خیلی خوبه. رو هم رفته اسمت همیشه باید خوب باشه، حالا چه تو گوگل باشه، چه تو اون رشته‌ای باشه که کار می‌کنی، چه تو نتورکت، یعنی همیشه باید حواست باشه که اسمت خوب در بیاد. سرمایه‌ات اسمته، می‌دونید 100%. بیا بریم. ایران میگن که نمایشگاه داره همه تو جهنم. چون که خیلی کلاهبرداری. خب آره تو آلمان هم این حرفو میزنن، میگن مثلا کسی که نمایشگاه ماشین داره یا ماشین خرید و فروش میکنه یه پاش همیشه زندانه. ولی خب میدونی بعضی چیزا سختن، مثلا هرچی ماشین لولش پایینتر باشه یا ارزونتر باشه خرید و فروشش هم سخت‌تره. چون که مثلا طرف میاد یه ماشین 5000 یورویی یا 10000 یورویی میخره، توقع داره اون ماشین نو باشه. حالا اون بدبخت دیلر هم که ماشین مثلا خرید 8000 یورو و میخواد بفروشه 10000 یورو، خب این وسط جا نداره مثلا بیاد 10000 یورو خرج ماشین بکنه که نوش بکنه. و اینجا خب بعضی وقتا اختلاف پیش میاد دیگه بین خریدار و فروشنده. همین الان امید داره با تلفنش معامله انجام میده، خیلی جالب. مثلا تلفن زنگ میزنه خیلی راحت این معامله انجام میده. چیکار کردی؟ خواستم برم این الان می‌خواستیم یوتیوب ویدیو رو شروع بکنیم، گفتم یه بار دیگه گوشیمو یه چک بکنم. دیدم یه مشتری خیلی خوب به من زنگ زده بود که تا چند تا دیل باش بسته بودن. درسته؟ قبل ویدیو فیلم برداری اینا همه آمادن، یه زنگی بهش بزنم. با اینکه یکم تایم فشرده است، دیدم مشتری مهمه، بعد بهش زنگ میزنم. بهش زنگ زدم، ماشین خریدم ازش. چه ماشینی؟ یه بنتلی کانتیننتال جی تی سوپر اسپورت 2023. بعد خریدمش 250000. نه 250 تا خرج کردم. حالا ولی گوشیمو میذارم کنار که بتونی ویدیوتو بگیری. لیتس گو. بچه‌ها قبل از اینکه امید مثلا بره ویدیو یوتیوبش رو بگیره، تلفن زنگ خورد، جواب داد، مثلا یکی از آشناش بود و یه معامله انجام داد و همین آسونی. و به نظر من به اینجا رسیدم کلی زمان برد. مثلا ما الان داریم می‌بینیم که اوکی تلفن زنگ خورد، 200 تا ماشین خریدم، یه معامله کردم. ما الان می‌بینیم تو چه مرحله هستیم. داداش 50 تا داری هست. Like, ride with me if you ride with me, you can slide with me if you feel like 550 on the 5 sticky, come get high with me, that's a deal, right? Ride with me if you ride with me, you can slide with me if you feel like 550 on the 5 sticky, come get high with me, that's a deal, right? That's a deal, right? That's a bet, right? That's a bet, right? That's a deal, right? That's a deal, right? خب بچه‌ها ویدیو امیدم تمام شد و امید توی آشپزخونه است اونجایی که ما داریم. بریم ببینیم که امید ویدیو اوکی بود؟ آره ویدیو اوکی بود، یکم خستم خوبم، مثلا یه چیزی در حدود 1 ساعت و نیم تنها ویدیو گرفتم و ما مثلا ویدیو آپدیت هفتگیمو که میگیریم که مثلا نشون میدیم در کامیونیتی که مثلا تو این یه هفته چی خریدیم چی فروختیم، مثلا کسی واسه من یه اسکریپتی چیزی نمی‌نویسه که مثلا بگه تو اینو بخون. یعنی دوربین که روشن میتونم باشه بکنم حرف زدن. یوتیوبر بودن اصلش همین. آره. ولی یه نکته‌ای که من دقت کردم که اصلا نهار نخوردی. نرسیدم امروز نهار بخورم. نهارم دیگه نمیخورم. هر روز اینجوریه که نهار نمیخوری؟ نه تغذیه خوب خیلی مهمه به نظر من و سعی می‌کنم همیشه نهارمو بخورم، ولی بعضی روزا مثل امروز که وقت نمیشه یه وقت نمیشه. باید تعاملشو داشته باشم تا شب بشه. اوکی امید یه سوال ازت دارم، تو که خودت هم الان جزء میلیونر هست و خیلی کانکشن داری تو نتورک میلیونر. سوال من اینه که چطوری میشه یه نفری که میلیونر هست رو با یه نفری که مثلا رنت هست، یعنی همه چیز کرایه رنت داره شو میکنه رو تشخیص بدی؟ یه ضرب مثلی هستش که میگن موقع جذب‌نک، این موقعی که آب میره میفهمی که کی بدون مایع تو دریا بوده. درسته که میگن کی کون لختی تو آب بوده و کی واقعا مایع پاش بوده. و خب میفهمی دیگه که مثلا کی شو آفه کی واقعی. یکم باش بشین یه حرف بزنی خودت تشخیص میدی به مرور زمان. سنسور داری. الان یه مشکلی که هست اینه که خیلی‌ها فقط دارن مثلا این اشخاص رو توی شبکه‌های اجتماعی می‌بینن. فرصت برخورد کردن با آدمو ندارن به جز اطرافیانشون. نظرت راجع به این چیه؟ به نظر چطوری میشه تشخیص داد؟ راهی هست؟ آره به نظر من که آره. من مثلا دارم پروفایل کسی رو نگاه می‌کنم در جا میتونم تشخیص بدم که یارو فقط شوافه، یعنی داره پوز یه چیزا رو میده. از حرف زدنش معلومه، از رفتارش معلومه، از مثلا
طوری که مثلا جلو ماشینش وای میسه یا چه شکلی با ماشینش میرونه. خب مثلا اونایی که واقعا خیلی پول دارن بیشتر خیلی لوکی ان، کمتر شو آف میکنن، بیشتر هایت میکنن. مثلا پولدارترین آدما که من میشناسم دیلی اپل واچ رو دستشونه. منم دقت کرده باشم مثلا خیلی روزا با اپل واچ از خونه میذارم بیرون. منم ساعت‌های خیلی گرون دارم، خیلی کم ازشون استفاده میکنم. یا مثلا من دیلی خودت دیدی درسته بعضی وقتا یکم اذیتت میکنم، ولی من بیشتر وقتا خودم با تسلا میرم میام و من فکر میکنم مثلا با کسی بشینی حرف بزنی و اینا خب سریع میفهمی ولی شو آف یا شو آف نیست. آقای جان بریم سراغ سوال بعدی. بیشترین سود و بیشترین ضرری که تا الان کردی شده بود؟ بیشترین سودی که روی ماشین بردم فکر کنم مثلا چیزی در حدود 600 700 هزار یورو بوده. و بیشترین ضرری هم که روی ماشین کردم اونم نزدیک 1 میلیون یورو بوده. یعنی تقریبا مثل همه. آره خب دیگه هرچی مبلغ بیشتر میشه که باهاش کار می‌کنی احتمال اینم که سنگین ببری یا سنگین ببازی هم خب همین دیگه. مثلا اگه روی جنسی معامله بکنی که 5000 یورو ارزش داره میتونی 500 یورو ببری، شاید هم 500 یورو ببازی. اگه جنست یا 5 میلیون یورو باشه میتونی شاید 500 هزار یورو ببری، شاید هم 500 هزار یورو ببازی دیگه. این وسط فقط صفرها اضافه میشن. خب سوال بعدی اونجا، اولین سرمایه بزرگی که تو زندگی گذاشتی چقدر بوده؟ ببین اولین سرمایه‌ای که مثلا من گفتم واو، من یادمه یه چیزی در حدود 17 18 سال پیش داشتم یه معامله جوش میدادم به عنوان واسطه و کمیشن من اون موقع چیزی در حدود 15000 یورو بود. امروز 15000 یورو مبلغی نیست. راست میگه. ولی اون موقع من یادم با مثلا با دوستام که حرف می‌زدم گفتم اگه من این 15000 یورو رو در بیارم اصلا زندگیم از این رو به اون رو میشه. ماشینمو عوض میکنم، مبلمان میرم میخرم، سرمایه تو دستم، ساعت میرم میخرم، همه کارو میکنم با این پول. میشه گفت که اون موقع مثلا تهیه کردن 100000 یورو اول کار که بودم خیلی سخت‌تر بود از اینکه که امروز من بخوام مثلا به من بگم 48 ساعت وقت داری 2 میلیون یورو پول تهیه کنی. خب امید جان یه سوال ازت دارم، یه سوالی که خیلی مهمه و منم خیلی راجبش تحقیق کردم. ما میگیم تا الان همین ما اگه بخوای 10 تا ماشین بخری، 10 تا ماشین 1 میلیون یورو. خب 100% از سرمایه‌ات استفاده می‌کنی یا اینکه وام میگیری بابتش؟ دوتاشو میخوای، هم سرمایه میخوای هم وام. اون وام چطوری کار میکنه؟ خب ببین به اعتبار بانکیت مربوطه. خب درست، ولی یه مثال بزنم. مثلا من اگه بخوام یه خونه بخرم، خب میرم بانک، خب بانک تنها وامی که به من میده یه وام 30 ساله است. یه وام 30 ساله بهت میده که بعد پرداخت کنی با سود تقریبا 4%. ولی مثلا برای تویی که الان یه شرکت اینجا داری، نمایشگاه داری، یه ماشین میخوای بخری که شاید ماشین تو یک هفته، شاید هم تو 6 ماه فروش بره، اون چطوری کار میکنه؟ سوال من اینه. خب ببین اولا اینطوریه که مثلا تو اگه بری بانک الان بانک میگه خب باشه تو کی هستی، چه کاره، بیجک و حقوقی تو بیار فلان از این حرفا. خب بانک‌های ما خب ما رو کاملا میشناسن. خب یعنی ما اصلا خودمون موظفیم بانک‌های خودمون همیشه آپدیت بکنیم. و مثلا موقعی که ما می‌خوایم معامله بکنیم بعضی وقتا خیلی سریع باید تصمیم بگیریم. مثلا من الان مثلا بتونم یه ماشین 4 میلیون یورو معامله بکنم که مثلا 1 میلیون میتونم روش استفاده ببرم، خیلی سریع باید کنفرم بکنم با مشتری. من باید بتونم به بانکم زنگ بزنم، بانکم در از 1-2 ساعت به من بگه باشه اوکی. بعدش این وامو که میگیریم ما 30 ساله نمیبندیم، ما 6 ماهه، 9 ماهه، بعضی وقتا 3 ماهه وامو میگیریم. و اون وقت مثلا اینطوریه که ما خب در از این 3 ماه، 6 ماه، 9 ماه همین ماشینا دیگه باید بخریم و بفروشیمش. یعنی اینکه تو این 3 ماه ماهانه هیچ مبلغ پرداخت نمی‌کنی ولی بعد از 3 ماه همه رو باید پس بدی. چرا؟ مثلا ماهی 10% بانک پس میخواد که بعد مثلا 2-3 ماه 20% مبلغ رو برگردونده باشی به بانک. بعدش بقیه‌اش رو موقعی میخوان که دیگه ماشینو فروخته باشی. بعد سوالی که دارم اینه که وامی که بهت میدن قرار نیست که اختصاصی بگی ولی تقریبا چند درصده؟ میتونم بهت بگم خیلی واضحه. مثلا الان یه چیزی در حدود برای هر کس فرق داره، درسته؟ برای هر کس فرق داره، بستگی هم داره که چقدر ریسکیه این دیلی که میخوای بکنی. خب مثلا الان تو بری ملک بخری الان در حدود 4-5% میگیرن. اگه مثلا بخوای 30 ساله یه ملک بخری وام بگیری مثلا با 4-5% بدی. اوکی مهران جان، من الان یه چیزی در حدود نیم ساعت وقت دارم. حتما الان باید پای کامپیوترم یه چند تا کار انجام بدم. به نظرم بریم آفیس. آره بیا با من. الان ساعت چنده؟ الان ساعت 3:34 دقیقه. ساعت 3:34 دقیقه است و امید 3 تا معامله تونست انجام بده. نه اتفاقا 4 تا معامله است. موقعی که داشتم ویدیو میگرفتم بودش مشتری امروز صبح. راست میگی. با 1,550 به توافق رسیدیم. بچه‌ها یعنی امید از امروز صبح تا الان 3,950,000 یورو خرج کرده
و فروش چقدر بود؟ 260,000 یورو هم فروخته. خب ببین امروز الان تو با 4 میلیون تقریبا خرید زدی. بیشترین خریدی که تا الان توی یک روز انجام دادی چقدر بوده؟ بزرگترین دیلی که همزمان انجام دادم یه کلکشن از یه نفر خریدم، یه چیزی در حدود 14 میلیون یورو بود. 14 میلیون یورو تو یک روز. خب اینجا این الان کیف شماست درسته؟ بله. ببین هم من خواهش شما هم خیلی دوست داریم که محتویات داخل کیفتو ببینیم. اجازه است؟ آره شخصی نیست؟ نه اوکی. خب من باز نمی‌کنم. خودت باز کن. این بی‌احترامی میشه. نه اوکی واسم. نه ما واقعا این کارو نمی‌کنیم. نه واقعا خودت باز کن. نه واقعا دست کیف تعارف ندارم. اول اصلا این کیف برندش چیه؟ چون اصلا نه لوگو هیچی نداره ولی لوکی دیگه ارمسه. کیف ارمسه. کیف چقدر پولشه الان؟ تو مغازه بخوای بخریش فکر کنم الان یه چیزی در حدود یه چیزی در حدود 8500 یورو قیمتشه. جدی؟ ولی گیر نمیاد. الان تو بری استور ارمس بگی این کیفو من میخوام. کدوم کیف؟ همون کیف. کیفی من قابل نداره داداش، من نمیخواد. تو الان بری ارمس سراسر دنیا هیچ فرقی نمیکنه. بگی من این کیفو میخوام، اصلا هیچ شانسی نداره این کیفو الان بدن. یعنی این کیفم لیمیتده. همین کیف الان بخوام بفروشمش یه چیزی در من حدود مثلا 11-12 هزار یورو پول این کیف مردونه. امید خوشم میاد باخت نمیداد، حتی کیفاتم لیمیته. بچه آنباکسینگ کیف میلیونر یعنی یه جورایی میستری باکس دیگه برام. ما اول از همه ما یه دونه کیف داریم اینجا که مدارکات توش و یه دونه ایرتگ هم داره. آره چون که من هی کیفمو گم میکنم حقیقتش. بعد اینا که همش کردیت کارته و یه مقدار پوله. اجازه است برام چقدر پوله؟ کاملا پول نقد چقدر تو کیفت داری؟ خیلی برام سواله. 110 یورو. وضع من از تو بهتره. ببین مهم نیست چقدر پول نقد پیشت باشه، خب مثلا مهم اینه. امریکن اکسپرس این کارتو تو آنلاین پیداش نمی‌کنی. الان بری تو سایت امریکن اکسپرس فقط تا کارت نقره‌ایشو آنلاین داره. این به این میگن سنتوریون کارت. این کارتو واقعا خودشون آن اینویتیشن بهت میدن. یعنی مثلا اگه اتفاقی پیش بیاد که امریکن اکسپرس مثلا بگه ما اینو می‌خوایم مشتریمون باشه. من خودم تو مشتری دارم که از من خیلی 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 بیشتر پول دارن و سالهاست دنبال این کارت هستن و نمیتونن بگیرنش. زنگ میزنن به امریکن اکسپرس، بعد امریکن اکسپرس میگه نه ما این کارت فقط آن اینویتیشنه، یعنی همینطوری ما چون که پولدار هستی این کارت رو نمیدیم. پروفایل تو چک میکنن، میبینن مثلا تو کی هستی، چی هستی، چه کاره و مثلا یکی از کاندیشناشون اینه که بعد اول امریکن اکسپرس نقره‌ای داشته باشی، بعد با حساب پرایوتت یه چیزی در حدود 500,000 یورو در عرض یک سال فقط با این کارت خرج بکنی. این خرجم که بکنی بهت گارانتی نمیدن که این کارتو بهت بدن، فقط میگن اوکی خب خرج کردی پولشو داری ولی باز خودت هم چک میکنن پروفایلتو. خاصیتش مثلا چیه؟ چه کاری میتونی با این کارت بکنی؟ من اعتبارم پیش امریکن اکسپرس با این کارت آنلیمیتده. مثلا با این کارت خیلی جا مثلا خیلی رستورانا که سولد آوت هستن 3 ماه 6 ماه قبل باید میز رو رزرو بکنی. من زنگ میزنم به امریکن اکسپرس میگم من امشب میخوام فلان رستورانو برم. امکان نداره واسه من اون رستورانو شب اوکی نکنن، بگن اوکی. یعنی خودشون همیشه تو خفن ترین رستورانا جای خودشونو دارن، یا مثلا یه کنسرتی باشه که من حتما میخوام برم، بعد زنگ میزنم به امریکن اکسپرس میگم ببین من میخوام این کنسرت رو برم. همیشه خود امریکن اکسپرس اونجا لاونج خودشو داره. من مثلا الان یه بلیت اکونومی بگیرم، حتی مثلا یه بلیت اکونومی لوفتانزا بگیرم، من برم فرودگاه فرانکفورت با این کارت میرم تو فرست کلاس لاونج. پس این یه کردیت کارت نیست در اصل، بلکه یه جوری اعتبارته. خب امید جان میشه یه ذره راجع به کارت بهمون توضیح بدی که چطوری مثلا الان به کارات میرسی؟ آره من الان مثلا بعد چند دقیقه وقت بذارم، فروشنده‌ام خب ماشین بهشون همیشه آفر میشه، مثلا مشتری میخواد پیش ما ماشین بخره، بعد مثلا میگه آره ولی من مثلا میخوام ماشین خودم بهتون بفروشم، یا بدون اینکه مثلا بخوان ماشین از ما بخرن فقط میخوان ماشینشون رو بفروشم. بعدش من اینجا یه تول دارم، بچه‌ها واسه من تمام ماشینا رو اینجا میذارن، مثلا ماشینایی که الان بعد جواب بدم مثلا قیمت بذارم روش. من زری بیام نزدیک. الان اینو بچه‌ها برات آماده کردن دیگه. آره مثلا میبینی اونجا که ستاره زدم یعنی جواب دادم. مثلا اینجا کسی پرسیده بود مثلا لامبورگینی اوروس، مشخصات میفرسته عکس و اینا، بعد مثلا واسش نوشتم خرید ماشین 210,000 تا، فروش ماشین 250,000 تا. حالا مثلا نگاه کن ماشینایی که بهمون در حال حاضر دارن آفر میشن: پورشه 911 توربو اس، فراری SF90، جی 350، آودی R8، بنز اس کلاس. بنز اس کلاس مثلا میشه بهمون نشون بدی؟ عکس داری ازش؟ این عکس بیرونشه. خب بعد این عکس‌ها رو مثلا چک می‌کنی، قیمت‌ها رو از تو اینترنت در میاری؟ بعضی وقتا قیمت رو از تو اینترنت در میارم، بعضی وقتا خب خودم دیگه قیمت‌ها رو میشناسم. الان اینجا مشخصاتش رو واسم فرستاده، ماشین 37,000 کیلومتر راه رفته، 20
2021. بعدش یه سافت‌ورم داریم، مثلا سافت‌ور مثلا واسه من می‌نویسه که این ماشین نوعش 101,000 یورو پولش بوده. بعدش مثلا خود این سافت‌ور قیمت میذاره رو ماشین 68,000 یورو خریدش. البته من با اینا کار نمی‌کنم، من کاری ندارم به این قیمتی که اینجا نوشته. ولی قیمتی خودت میذاری رو من با تجربه خودم کار میکنم. بعد آپشن‌های ماشین اینجا نوشته شده. الان همین بنز به نظرت خریدش شده؟ ما این بنز رو باید با 60,000 تا بخریم که بفروشیمش مثلا تو مایه‌های 75. بچه‌ها خیلی جالبه، می‌خوایم مثلا همین الان امید بدون که حتی تحقیق بکنه یه قیمت اونجا گذاشت 60 تا. بریم سراغ فراری SF90. الان رفت سراغ ماشین بعدی، این به همین زودی تصمیمتو گرفت. تموم شد. حالا بریم فراری SF90. SF90 رو که خودم خوب میشناسم. اینجا مشخصاتی که فروشندم به من داده SF90 استرادا، حالا 1000 اسب بخار دقیقاً. اینجا میبینم کاربون فایبر داره، اینجاش کاربون فایبر آستو فیورانو. خود این ماشین نوش 591,000 یورو پولش بوده. الان واسه فروشندم مینویسم حاضرم با 440,000 یورو بخرم که آگهیش بدیم 499,000 یورو. یعنی در اصل تصمیم گیری واقعا مثلا کسای دیگه شاید مثلا روزها یا ساعتها وقت بخوان که این تصمیم رو بگیرن. من باید مثلا روزی 100 تا 200 تا از اینطور تصمیم‌ها رو در عرض 1 دقیقه یا نیم دقیقه بگیرم. و این جزء یکی از کارهای روزانه‌مه دیگه. یه سری باید تصمیم بگیری. وقت تصمیم گرفتن واقعا همیشه چند ثانیه است. مشتری بهم زنگ میزنه میخوای فلان ماشین رو بخری، آره یا نه. شاید من 2 ساعت بعدش دوباره بهش زنگ میزنم تا اون موقع ماشین رو فروخته باشه به کسی دیگه. خب امید جان الان برنامه چیه؟ ببین من الان باید برم سریع جلسه دارم. یه چیز حدود نیم ساعت تا ربع ساعت طول میکشه. بعد برمیگردم، بعد با هم میریم فرانکفورت. یکی دو تا کار شخصی دارم که باید انجام بدم. بعد یه مشتری واسه شام اونجا میبینم. قبل از اینکه بری یه سوال میتونم بپرسم؟ بله. من اینجا یه لباس دیدم که خیلی هم امضا روشه. بعد برام جذاب بود که این لباسه مثلا داستانشه تو اینترنت خریدی، چیکار کردی؟ نه این امسال خب جام اروپا بوده. آره. و این لباس تیم ملی آلمانه و تمام بازیکن‌های تیم ملی آلمان واسه خودم اینو امضا کردم. اینو یعنی برای تو امضا کردم. امره چان من یه کاری واسش کردم، اونم در عوض گفت باشه چی میخوای از من؟ گفتم من هیچی نمیخوام. گفت پول اینا. گفتم نه هیچی نمیخوام. بعد گفت پس اقلا بذار این لباسو واسط بچه‌ها امضا بکنن. یعنی مثلا این لباسو که الان میبینی مثلا امره رفته تو رختکن تیم ملی آلمان مثلا به بچه‌ها گفت اگه میشه همتون اینو یه امضا بکنید. کار بزرگی براش کردی. کاری واسش کردم. الان به نظر این چقدر ارزش داره؟ فکر کنم خیلی باشه. نمیدونم ولی خب نمیفروشمش. پرایسلس دیگه. قیمت نداره این شو. به نظر امضای کریستیانو رونالدو چقدر ارزش داره میدونی اینا؟ بستگی داره. واسه من هیچی. فوتبالی نیست معلومه. نه من عاشق فوتبالم ولی ارزش اون چیزیه که تو حاضر باشی واسه یه چیزی بدی. یعنی ببین اگه میخوای پولدار بشی پولتو مفت خرج نکن. راست میگی. یه امضای کسی تو رو تو زندگی چه شکلی میبره جلو یا کمکت میکنه که موفق باشی. به جای اینکه تو بری واسه امضای کسی پول خرج بکنی یه کاری بکن که یه روزی امضای خودت با ارزش بشه. اوکی. من به جنبم بچه‌ها. من سریع برمیگردم. میکروفون ما رو اگه میشه بده. آره این یکم چیزه. بچه‌ها امیدم همین الان اومد با رویز رویز رفته قراری که داشته. امید چطور بود؟ کجا رفته بودی؟ دوست داری بگی یا نمیتونی؟ چون من نگفتم. یه جلسه بود نمیتونم بگم. حالا ما باید بریم فرانکفورت. یه چیز حدود 45 دقیقه رانندگیه. یه کار خصوصی دارم اونجا. بعدش هم واسه شام مشتری قراره ببینم. بعد معامله جدید انجام ندادی که تو این تایمی که ما نبودیم؟ نه ولی در رابطه با معامله حرف زدیم. مهران جان با کدوم ماشین دوست داری بریم فرانکفورت؟ تسلا. با همین رولز رویس بریم یا فراری رو برداریم؟ با همین تسلا میریم دیگه. بس فراری رو برداریم. من فکر کنم سلام. اینم شلبی آقا. شلبی. اینم سارا هستش پارتنرم. سلامتی. من یه دقیقه بعد برام آفیس. فقط تو یکی دو دقیقه برای چند تا توضیحات بده. من الان برمیگردم. چقدر سنگینه. چند کیلوشه؟ 15 کیلوشه؟ بهش نمیاد ولی دستاشو ببین چقدر باله بچا دستش اینجوری باز کرده. امید حالا نگفتی فرانکفورت کارمون چی است؟ ببین باید بریم فرانکفورت. یه چند تا جنس واسه خونمون که بریم انتخاب کنیم و سریع بخریم. سارای چند وقتی میگه کی میریم. امشب با یکی از مشتریام که فرانکفورت ملاقات دارم واسه شام گفتم دیگه بیا حالا که دارم میرم فرانکفورت این کارم انجام بدیم دیگه. یهو از بس تایمت پره که حتی قرارای کاریت هم مثلا با پرایوتت قاطی می‌کنی بعضی وقتا نه؟ بیشتر وقتا آره قراقاتیه. سارا نظر تو چیه؟ مثلا با یه کسی هستی که همش تو وقت نداره بیزیه. نظر تو چیه؟ ببین کلا
کلا تو طول روز که مثلا صبح که با هم دیگه میریم باشگاه صبحونه میخوریم، بعضی وقتا اگه جلسه نداشته باشه زورا میاد یه ناهاری با هم دیگه میخوریم، چون من سعی میکنم ناهار خونه بخوریم و اگه نیادم من ناهار نمیخورم، یعنی میره تا همون مثلا بعد از ظهر اینا. بعضی وقتا 8 مثلا میاد خونه دیگه، مثلا با همین ساعت 10 و نیم هم دیگه خوابیم، دوباره صبح همون روتینه. مسافرت رفتنش چطوره؟ خودش خیلی خوش مسافرته، ولی حدس میذارم همش بیزیه با تلفن. خیلی نه، با تلفن اتفاقا بیزی نیستش. وقتی مثلا میری مسافرت آفلاینه از موبایل، ولی اگه مثلا مسافرتی باشه که قرار باشه مزایده باشه یا مثلا مسافرتی رفته باشیم که توش قرار باشه کانتنت بگیره که فول تایم داره کانتنت میگیره، بعد منم استرسشو دارم دیگه. خب سارا خانم، من از شما یه سری سوال‌ها دارم که حتما خانوم‌ها این سوال‌ها رو قطعاً دوست دارن بدونن، خانوم‌هایی که دوست دارن شوهرای پولدار بکنن. آها اوکی. سختی زندگی با یه آدم پولدار، با یه آدم میلیونر خب چقدره؟ حسود هستی؟ اینو میخوام بدونم. نه ببین حسود نیستم اتفاقا، چون به خودم مطمئنم. سختی نداره. خب یکی منیج کردن تایم است، یه ذره شاید سخت باشه و درک خیلی وسیع داشته باشی تو همه موارد، توی مسافرت رفتنه، توی زندگی دیلیت، معمولیت، همه اینا. کلا آدم بی‌عصبی نیست. مثلا اگه مثلا یه مشکل کاری واسش پیش بیاد خیلی اعصابش دگرگون بشه، بخواد مثلا تون بره، بعد رفتاری بکنه، اینا اصلا نیست. خب خیلی مرده دیگه برعکسن. چیز مهمی که هست شاید ردلاین باشه توی این قضیه، مردای بیلیونر تفریحاتشون با آدمای معمولی خیلی فرق داره که خدا رو شکر امید این شکلی نیست. مثلا مردای بیلیونر خیلی مثلا چی بهش میگن؟ زنباز؟ دخترباز، خانومباز. خدا رو شکر آقا امید ما اصلا اهل این اصلا نیست. بعد مثلا یهوی بعضی وقتا خودش اینستاگرامش رو مثلا میده میگه یه چیزی برام فارسی تایپ بکن، مثلا بنویس، یا مثلا خودش مثلا یهوی کنارم نشسته مثلا یهوی ریکوست دخترای دیگه گروه، یعنی گوشی خودش رو میده دست شما. آره گوشیامو آره ایزی دست همه. اصلا رمزو که 100% که میدونم. آره آره نه کلا که از این داستانا با هم دیگه نداریم. یه مدت اصلا اینستاگرام هم دیگه رو داشتیم. پس تنها سختی اینه که وقت کمی داره، اما بقیه چیزا همه چی روال، اعتماد هست، نمیدونم دیسیپلین هست توی زندگی، تفریحش هست. یه چیزی که هستش اصلا اهل دراگ، دود و دم، رفیق بازی اضافه بر سازمان اینا اصلا نیست. که میگم همه مردای بیلیونر اصلا اینجوری نیستن. مثلا شاید 1 در میلیون باشه لویال باشه، رفیق باز نباشه، عمله نباشه، دراگ نزنه، دختر بازی نکنه. امید اگه دختر بودم. حالا یه سوال خیلی جذاب دارم، اونم اینه که امید از اول سال تا الان تقریبا چقدر خرج برای مسافرتت کردی؟ تیکت هواپیما؟ من فکر میکنم مثلا امسال یه چیزی در حدود 100,000 یورو پول تیکت های هواپیما دادم. فقط امسال؟ این تو این تقریبا 10 ماه؟ آره مثلا جایی که زیاد میرم دبیه، چون که خب مشتری تو دبی هم زیاد دارم، از آلمان زیاد ماشین میفروشیم دبی، خب دیگه عادتم شده مثلا فرست کلاس برم. حالا یه سوال دیگه ازت دارم. ببین توی نمایشگاه که بودیم بحث ساعت پیش اومد که گفتی که مثلا اکثر آدمای میلیونر مثلا همون اپل واچ دستشون میکنم، خود منم اپل واچ دارم. چند تا ساعت داری؟ درست نمیدونم ولی میدونم 10 تا بیشتره. خب ارزون ترین ساعتت به غیر از اون اپل واچ چیه؟ ارزون ترین ساعتی که دارم اولین ساعت نسبتاً گرونیه که تو زندگیم خریدم. یه ساعت برایتلینگ خریدم، برایتلینگ فور بنتلی. اون موقع من میدونم مثلا 21-2 سالم بود رفتم، اون موقع فکر میکنم یه چیزی در حدود 6-7 هزار یورو پول اون ساعت رو دادم. بعد گرون ترین ساعتی که داری قیمتش چقدره؟ گرون ترین ساعتی که دارم ساعت جیکوب & کو بوگاتی. اون ساعت یه چیزی در حدود 500,000 یورو پولشه. راسته میگن پولدارا خیلی خرج میکنن، الکی حساب شده خرج میکنن، الکی خرج میکنن. نه من احساس میکنم امید حساب شده خرج میکنه. آره مثلا الان چیزایی که داریم میریم ارمس بگیریم، اگه نشکنه، اگه ازش خوب کر بکنی، همیشه میتونی هر وقت اتفاقی واسهشون بیفته، خریدگی یا هر چی داشته باشه بدی برات درستش میکنن. لباس هم توی برنده گردن نمیگیرن، اگه اصلا خراب بشه هر چیزی میگن انداختی تو ماشین خرابش کردی، به ما ربطی نداره. ولی در زمینه کیف، کفش، ساعت، جولری میریم برنده رو میگیریم که هر اتفاقی واسش بیفته تا آخر اون پولیشش رایگانه، تعمیرش رایگانه. خب اینا خیلی پوینت های مثبته. تو هیچ وقت نمیتونی بری کفش زارا رو بدی واسه درستش بکنن. ببین پولداری که دل خرجی میکنه یا الکی پولش رو خرج میکنه یا واسه پولش زحمت نکشیده، آفرین، ارث برده، یا دزدی کرده. حالا نمیخوام بگم دزدی ولی زحمت پولش رو نکشیده، قدرش رو نمیدونه، نمیفهمه. نمیگم من
خرج نمی‌کنم و منم اتفاقا بعضی رو حساب کتاب. آره هم رو حساب کتاب خرج می‌کنم، هم واسه بعضی چیزا خیلی زورم میاد الکی خرج بکنم. خب منم این تجربه رو کردم، مثلا رفتم نمیدونم لویی ویتون، رفتم فلانجا لباسای خریدم که مثلا شاید عقده‌شم داشتم یه زمانی این لباسا رو بخرم، ولی بعد اینکه مثلا میری پولاتو الکی خرج می‌کنی و اینا پیش خودت فکر می‌کنی خب من چه ببخشید که میگم چه خریم. تو درست میدونی مثلا تولید این تیشرت اصلا لویی ویتون هم باشه 30-40 یوروه، ولی داره بهت میفروشه 1000 یورو این تیشرتو. یعنی من باید خیلی خر باشم خب بدونم که من دارم الان یه چیزی 900 یورو بالای قیمت میخرم، ولی بازم حاضر باشم این پولو خرج بکنم. نداشتی این دوران خودمونیم. چرا میگم خرج کردم، حتی عقده‌ش هم داشتم. گفتی برم مهمی رفتم تو 10000 یورو دادم مثلا یه جوراب خریدم. نه بدتر اینا هم خرج کردم. مثلا این شلوار کلام پامه چقدر پولشه؟ 130 یورو. همین حدودا. من خدای فکر کنم 2000 یورو پولش. جکت منم فکر کنم 150 یورو. هر فصل ارزونی لباس زد. این تیشرتی که تنته چقدر پولشه؟ این ارمسه و فکر میکنم یه چیزی در حدود بذار بهت بگم فکر کنم 2500 تا یا 3000 تا. همین الان میگم نه من یه زمانی بعد اهل مهمونی‌های زیاد هستی. نه هیچی اصلا کلا خیلی آدم چیلی هستیم اتفاقا. ببین رو هم رفته. خب هر آدمی دوست داره با آدم‌های دیگه باشه، ولی من دوست ندارم وقتمو واسه چیزای الکی یا برنامه‌های الکی خراب بکنم، چون که من واقعا تایمم خیلی کمه. من ترجیح میدم ساعت 10-11 برم بخوابم، به جاش روز بعدش ساعت 6-7 صبح بلند شم، از صبحم استفاده بکنم، از روزم لذت ببرم، از اینکه مثلا تا دیر وقت بخوام توی مهمانی بشینم یا مثلا کارهایی بکنم که به نفعم نیستم. میدونی اگه بخوای چند تا نصیحت کنی به بچهای 16-17 ساله‌ای که تازه تو اول این مسیرن، یعنی دیگه که تینیجرن، دوست دارن پارتی کنن، دوست دارن مسافرت برن، دوست دارن مثلا از این فضای کاری دور باشن چون میگن جوونیم می‌خوایم اشغال کنیم، چه نصیحتی مثلا چند تا نصیحت خوب که خودت تجربهش کردی؟ ببین هرچی تو جوونیت بیشتر دنبال اشغال باشی، ببخشین که میگم سنت که بره بالا بیشتر میشه، ولی برعکس هرچی تو جوونیت بیشتر دنبال هدفات باشی، درستو بخونی، دانشگاهتو بری، کارتو بکنی، پول در بیاری، انگیزه داشته باشی، بعدن که مثلا بشه 30 سال 40 سال یا 50 سالت از زندگیت اتفاقا چند برابر میتونی لذت ببری. ببین واسه هیچ چیزی تو زندگی میانبر ما نداریم، تو به هیچ چیزی الکی هم نمیتونی برسی، واسه همه چی باید واقعا تلاش کنی، جون بکنی، کار بکنی، هفته 7 روز کار بکنی. مثلا من بعضی جوونا رو میبینم حاضر نیستن کار بکنن، حاضر نیستن ببخشین که میگم خرمالی بکنن، خب ولی انتظارشون توقعشون اینجاست. مثلا فکر کنم من فردا برم یه جای کار بکنم، خب من بعد اصلا مدیر عاملش باشم، یا چون که فامیلم فلانیه منم باید فلانی باشم. خب و اینطوری نیست، واسه منم هیچ کس هیچ کاری نکرده. من حتی یادمه من مثلا تو 18 سالگی من مثلا اون موقع توی بیمه که کار میکردم خودشوار میکردم تنم، ولی راهرو جارو میکشیدم واسه صاحب کارم، چون که چی این توقع رو از من داشت، میگفت مشتری میاد راهرو کثیفه. من نمیگفتم نه من اومدم تو بیمه کار بکنم، من خودشوار تنم. چقدر دیگه به نظرت میگی دیگه بسه دیگه تموم دیگه دارم میخوام چیکار دیگه؟ هیچ وقت این طمعه یا نه این اکتیویتی بودنه؟ میخوای من جوابت بدم؟ امید من خیلی خوب میشناسم. ببین امید کاری که داره میکنه ازش داره لذت میبره، یعنی یه هدف کوچیک نیست، حالا کوچیک یا بزرگ، مثلا هدفش اینه که امروز ماشین بفروشه، به اون هدفش که میرسه دوپامینش تامین میشه، خوشحالش میکنه، یه تفریشه. هم این هم هیچ وقت تو مغزت واسه خودت یه مرز نذار، لیمیت نذار، همیشه باید آن لیمیتد فکر بکنی. اگه تو بگی من میخوام فقط مثلا تا 50 سالگی کار بکنم، بهت قول میدم تو 45 سالگی میبری. باید برعکس بگی من همیشه تا آخر میخوام کار بکنم، میخوام همیشه فعال باشم، همیشه out of the box فکر کن. خب همیشه دنبال پیشرفتت باش. هر آدمی میتونه پیشرفت بکنه. اگه اینطوری نبود الان به من بگو چرا ایلون ماسک داره موشک میسازه که بفرسته تو هوا؟ خب اونم میتونست بگه خب من دیگه صاحب تسلام و پیپال و یه روزی ساختم و فروختم و اینا دیگه تمومه دیگه. ولی چی؟ نه، این آدم انگیزه داشته. یه سوال دیگه داشتم، اگه برمیگشتی شروع ماجرای خودت بازم ماشین انتخاب میکردی؟ یعنی بازم وارد بیزنس ماشین میشدی؟ من بگم چیکار میکرد؟ بیت کوین میخرید. اونا که هممون میخریدیم. نه من رو هم رفته خیلی از کارم لذت میبرم. ببین من فکر می‌کنم من یکی از خفن ترین شغلا رو انتخاب کردم، چون که اون جنسی که من میفروشم، اون ماشینایی که من دارم واقعا یه انگیزن واسه تمام پولدارای دنیاست. خب اصلا بگو من الان موفق ترین نمیدونم
کاسه توالت ساز دنیا بودم، بیلیونرم بودم، ولی پروداکتم چیزی نبود که بتونم خیلی ازش لذت ببرم. مهران بیا یه کاسه توالت جدید ساختم، بیا امروز با هم تستش کنیم. از اونایی که کاسه توالت هم میسازن محترمن اینا. آره نه، ولی میگم خب همون طرف که کاسه توالت میسازه خیلی موفق باشه چی میاد پیش من یه ماشین میخره. کسی که خیلی پول در میاره یا ماشین میخره، خونه میخره، جولری میخره، هواپیما میخره. دیگه همیناست که تو بیزنس هواپیما هم خرید و فروش هم یواش یواش دارن میرن. خب آقا از شانس بده امید و سارا جان ما خوردیم به ترافیک و این بده. به نظرت میرسیم امید؟ نه دیگه متاسفانه نمیرسیم. ساعت چند قرار داشتی توی هرمس؟ من قرارم دقیقاً از یک هفته پیش گذاشته بودم ساعت 5:30 تازه راه افتادیم. اما 5 ربع راه افتادیم، 5 راه نیافتادیم. ولی خب این دیگه جز همون درکای زیادیه که سارا اون موقع گفت با کسی افتخار سارا خانم بزن. نه اینطور موقع خودت عذاب وجدان میگیری، میدونید مثلا چون که عذاب وجدان داری؟ آره خیلی. خب من از درون عذاب وجدان نداره سارا خانم. حالا میره شب با یه گل میاد. نه ببین میرسیدیم ولی متاسفانه به ترافیک هم خوردیم. من بارون بود هم اتوبان بسته است دیگه، متاسفانه نشد، ببخشید. ولی خب خودش گفته، خب درکش خیلی زیاده خدا رو شکر. آره خداییش دمش گرم. آره من از صبح تا الان مثلا ناهارم نخوردم، دیدی که هی فقط یا جلوی دوربین بودم یا با کارمندان بودم یا پشت تلفن بودم یا میتینگ داشتم. طوری که نیستش که مثلا بگم خب آره من مثلا 1 ساعت امروز پلی استیشن زیادی بازی کردم و به خاطر همین الان دیگه دیر رسیدیم به جلسمون. پیش میاد دیگه، اینم دیگه. خب بچه‌ها الان ساعت 7 شبه، خودتون ببینید. و امید تازه داری نهار و شامتو با هم سفارش میدی. آره نمیخوری. صبحونه چی خوردی؟ یه نیمرو خود درست کردی؟ نه سارا درست کرده بود. اتفاقا دستپختش خوبه؟ دستپختش حرف نداره. به خدا حرف نداره. یعنی فکر کنم 50% این که انقدر عاشق شدن به خاطر دستپختشه. الان یعنی امید فقط یه نیمرو خورده، نهار و شام هم نخورده. الان تایم نهار و شامش با همه. خیلی هم گشنم. بعد از اینجا برنامه چیه؟ بعد اینجا هنوز باید برم پیش یکی از مشتری ما. من سعی می‌کنم مکلارن سنا جی تی آر که تو شوروم امروز بهش بفروشم. دیگه بعد اون دیگه تا برسم خونه میشه ساعت 12 شب فکر کنم میخوابم. فردا صبح 6:30 بعد دوباره بلند دوباره سر کار. آقا ما اومدیم رستوران یه شام بخوریم، بعد امید 20 دقیقه غیبش زد. کجا رفته بودی امید؟ حقیقتش موقعی که بیرون ماشینو پارک کردیم وکیلم زنگ زد، کارم داشت. بعدش من به وکیل گفتم یه دقیقه دیگه بهت زنگ میزنم. بعدش اومدیم تو نشستیم و حرف زدیم و اصلا یادم رفت به وکیلم زنگ بزنم. هیچ دیگه الان رفتم بیرون یه 20 دقیقه باهاش حرف زدم. یعنی هنوز که هنوز این بیزنس تموم نمیشه. یعنی هنوز تا نصفش. ولی همه چیز اوکی، خبر خوب داشت، بد داشت. نه در رابطه با خرید یه ملکه یه چند تا سوال داشتیم، داره بررسی و اینا میکنه و جواباشو به من گفت. قبل از اینکه یه ملک بخوای بخری میدی وکیل بررسی کنه؟ بستگی داره که سیچویشنش چی باشه. مثلا این ملک توی شرکته و یعنی ما ملکو نمیخوایم، ما این ملکو که میخوایم باید تمام شرکت رو بخریم و شرکت خریدن دوباره مسئولیتش بیشتر از فقط ملک خریدن و به خاطر هم یکم پیچیده است داستان. یعنی شب تو رستوران هم آسایش نداری. این گوشیتو خوب بذار کنار. هیچ آسایش نداره. امید جان یه سوال دارم، رو راست باش. به نظر خودت تا الان علاقتو دنبال کردی یا پولو؟ من به پول حقیقتش علاقه دارم و به خاطر همین خب انقدر خوش شانس بودم که مثلا این شغلم بتونم انتخاب کنم که شغلم هم دوباره پول سازه. و البته اینو نبین که مثلا امید الان داره فراری میفروشه، لامبورگینی میفروشه. اوایلش واقعا ماشینای در و داغون 1000 یورویی 20 سال پیش می‌خریدم و می‌فروختم. اون ماشینا کیسی نبودن که همه بگن امید خوش به حاله، چه ماشینای خفنی داره میفروشه یا نمایشگاه چه قشنگه. اصلا این حرفا نبوده. یعنی من خودمو کشوندم به اینجا. امید جان یه سوال دیگه ازت دارم، اون چطوریه که پول برات کار میکنه؟ فرمولش چیه؟ خب اول باید عقل خودت کار بکنه قبل اینکه پول واسط کار بکنه. بعد پولتو اگه طوری بلد باشی اینوست بکنی بعد پول واسط کار میکنه. ولی همینطوری هم پول واسط کار نمیکنه. خودت باید کاری بکنی که پول واسط کار بکنه. چند تا از رازایی که توی نتورکی که هستی، مثلا از آدمایی که حالا از خود خفن‌ترن یا پایین‌ترن که در حد خودتن، چند تا چیزایی که ازشون یاد گرفتی راز هست، اونا رو میشه بهمون بگی؟ ببین من زیاد اعتقاد به راز و از این حرفا ندارم. تنها چیزی که من میتونم بهت بگم اینه که باید کار کنی، باید زحمت بکشی، جون بکنی، اونم 7 روز هفته 24 ساعت روز. و اگه این کارو بکنی حتما امکان نداره موفق نباشی. خب بچه‌ها غذای ما اومد. یکی از مثلا میشه گفت خفن‌ترین رستوران هندی که اینجاست.
زیاد میای اینجا نه؟ تقریبا هر وقت بیایم فرانکفورت میایم اینجا. مثلا اگه گست داشته باشیم، مهمون داشته باشیم، حتما میاریمش اینجا. غذا مورد علاقه چیه امید؟ ایرانی؟ آره هیچی غذا ایرانی نمیشه. بین غذا ایرانی چی؟ هر چی سارا درست بکنه. دستپختش یعنی واقعا حرف نداره. این الان داره میگه چون سارا اجازی. نه جدی. یعنی واقعا اینا یعنی هر چی درست میکنه خوشمزه است، ولی مثلا غذای خیلی مورد علاقه‌ام قرمه سبزیه، ماهیچه. آره بیشتر قرمه سبزی و ماهیچه و الان در حال حاضر من خیلی حال میکنم با این تدیک تاکا رو. دیدی که کلی تبلیغشون رو میکنن. الان این سری دبی بودم کلی تدیک تاکا خوردم. خب بچه‌ها ما بریم غذامون رو بخوریم و امیدوارم که شما دلتون بخواد. خب بچه‌ها ما شاممون هم خوردیم و امید دوباره ما رو آورد توی نمایشگاه، چون که من ماشینم اینجاست. من بعد ماشین رو بردارم بریم سمت برلین. و امید تو الان چیکار می‌کنی؟ من هنوز باید برم. مشتری منتظرمه. بهش قول دادم حتما امشب برم پیشش. قراره که چه معامله انجام بدی؟ میخوام این ماشین رو بهش بفروشم. این مکلارن سنا جی تی آره که یه چیز حدود 2 میلیون یورو پولشه. منتظرمه که بیام که بهش پیشنهادی بدم. الان من یه سوال ازت دارم، سوال آخرمه. به نظر خودت 3 تا چیزی که باعث پیشرفت و موفقیتت شده چی بوده؟ دیسیپلین و پشت کار زیاد، دوری از دوستای ناباب، این خیلی مهمه. آره. مثلا کسایی که دور برت هستن خودشون پاک باشن، سالم باشن، آلوده نباشن. و اینی که به انگلیسی میگن think big، یعنی من از بوده تا بوده، یعنی از بچگیم همیشه بزرگترین هدف‌ها رو واسه خودم داشتم و همیشه هم اینا رو پیگیر بودم. مرسی بابت ویدیو امروز. بریم برای اوترو. بچه راستی یه سورپرایز خیلی بزرگم برای شما دارم. حالا سورپرایز ما چیه؟ بچه آخرین ویدیویی که من با امید گرفتم خیلی ویدیو خوبی بود، خیلی ازش حمایت کردید و اونجا بود که امید چند روز بعدش یه زنگ به من زد و یه پیشنهاد خیلی خفن بهم داد. دوست داری خودت بگی؟ آره مهران جان، من دیگه دیدم که واقعا دم کامیونیتی فارسی زبان‌ها گرم، یعنی انقدر حال کردم، انقدر لاف دادن، انقدر استقبال کردن ازمون. من گفتم خب چرا این کارو نکنیم، بیایم یه چنل فارسی بزنیم واسه کامیونیتی فارسی‌ها، کانتنتی که داریم که واقعا تک تو دنیا به فارسی هم واسه بچه‌ها بذاریم. یه چنل یوتیوب مشترک که قراره تو اون کانال خفن‌ترین ماشینا رو با بهترین کیفیت به زبان فارسی به بیننده‌های فارسی زبانمون توی تمام دنیا ارائه بدیم و اسم کانالمون هم امید و مهرانه که هم من توشم هم امید. لینکش توی دیسکریپشن هست. حتما کانال ما رو سابسکرایب کنید. حتما منتظر باشید. فردا شب اولین ویدیو ما قراره که پخش بشه. بچه‌ها فردا شب می‌بینیمتون. بای.